میگم بلند میشه. اگه با توجه نسبت به حضرت رضا و طول نازنین ابی عبدالله همه با هم انشاءالله یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل والنهار یا محمل الحول والاحوال حول حالنا الی احسن الحال حول حال. یه بار دیگه همه با هم یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل یا محمل الحول والاحوال حول حالنا الی احسن الحال احسن الحال. سالمون و تحویل تو میدیم واسه اینه که پر از امیدیم خیر و برکت امام رضا رو همیشه دیدیم سال ذکر یا رؤوف و یا نور سال ابتدا و امتحان نور ماه روزداری عید نور نورون علی نور یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل والنهار یا محول الحول والاحوال حول حالنا الی احسن الحال لنا الی احسن. همه نمیگن همه بگن توجهشم بیشتر میشه یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل والنهار یا محمل الحول والاحوال حول حالنا الی حول حالنا الی. آقا حضر باغ این حرم همیشه روز و سال دنیا تازه میشه دور تو زمین میگرده کار همیشگیشه از سریع پاک تو رضا جان میوزه تراوت بهاران مژده میرسه به خونه های تموم ایران یا مقلب القلوب والابصار یا محمل الحول والاحوال حول حالنا الی احسن الحال. اینقدر بگیم تا آماده بشیم همه با هم یا مقلب القلوب والابصار. باریکلا مردم حول حالنا الی احسن الحال. این دستا میاد بالا این دستا فرمون دستا بالا بیاد خجالت میکشم از بندم دست خالی ردش کنم. همه دستا در این حرم بالا عظمت همه ملت ایران یه بار دیگه همه با هم یا مقلب القلوب والابصار. به نام الله که بخشاینده رو با رحمت است.
صل على علي المسرد المرتضى الإمام التقي النقي وحجة جعله من فوق العرش ومن تحت الثرى الصديق الشهيد صلاة كثيرة دائمة متواصلة مترادفة كأفضل ما صليت على أحد من أنبيائك. به طور شایسته وارد بشد. پروردگارا به این جمع روزگار رحمت و فضل خود را نازل بفرما. پروردگارا شهدای عزیز این ملت را، جوانان فداکار این ملت را مشمول لطف و فضل خود قرار بده. پروردگارا قلب مقدس ولی هست ارواحنا فداه را از ما راضی ببر کن.